दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है من دنبال نابودی نیستم ولی دخترت چرا؟ الانم دیگه هیچ جایی تو خونم نداره. طاهره میخوای هر دفعه همین کارو کنی؟ منظورم اینه که همیشه با این لحن بد با من حرف میزنی. شاید فکر میکنی با کلمات میتونی منو ببازونی ولی برای اطلاعت عرض کنم که هر دفعه همونی که تو میخوای نمیشه. ولی اگه دقت کنی میبینی داره همونی میشه که من میخواستم. همیشه همونی میشه که من میخوام. الان باید ما پیششون بودیم. اونا تو کدوم روز سختمون پیشمون بودن؟ گذشته رو فراموش کن دیگه. همه چی درست میشه. الانم باید بریم. تا وقتی که یه ملک به نامم نشه اونجا نمیرم. گرفتی؟ یعنی چی که ملک به نامت بشه؟ تو نمیفهمی. من علیه عالم شکایت کردم. حالا دیگه مجبور میشه که ملکو به نام من بزنه. ولی چرا این کارو کردی؟ تو نمیدونی برای چه عروسی گرفتم؟ همه چیزو میدونم. انتقام، پول، جنگ، دعوا. تو زندگی ما بدون اینا مگه چیز دیگه ای وجود نداره؟ اینا نمونن تو زندگیمون چیزی نمیمونه. خیلی از وقت آدم مجبوره به خاطر بچه هاش تغییر کنه. تو هم این کار ول کن دیگه. فقط مامان بابا تلاش کنن؟ بچه ها هم باید فداکاری کنن دیگه ها؟ اگر همه چی رو همونطوری که من میخواستم پیش میبرد خب چی میشد مگه داشتم میکشتمش من؟ نمیتونستی هم این کارو کنی. همین یه بچه رو داریم. شهریار پسر یکی یه دونمونه. ببین داری وقت تو هدر میدی. من اونجا برو نیستم خیالتو راحت کنم. تا وقتی که ملک به نامم نشه برای همین هر اتفاقی تو زندگی هر کی بیفته عروسی کنن عاشق بشن برای من هیچ فرقی نداره. من پا پس نمیکشم. تابش من میدونم کاری که اون کرده قابل بخشش نیست پسرم. ولی بازم اون دختر مردمه. من نمیگم که تو عاشقش بشی ولی اونم هر کاری کرده به عشق تو برای به دست آوردنت کرده. هیچ وقت به هدفش نمیرسه. فقط شکست میخوره. آخه من خیلی دلم به حال اون دختر میسوزه. منم خیلی خوابم میاد. یکم میخوام استراحت بکنم اینجوری حالم بهتر میشه. باشه فعلا تو بخواب بعد صحبت میکنی. نازی و الینا توی آشپزخونه هستن. با اونا نه. اومدم با تو حرف بزنم.
چی تو مغزت میگذره؟ بگو. بله. این همه مصیبت به بار آوردی. ببینم دیگه از خانواده ما چی میخوای ها؟ من واقعا نمیدونم چطور این کارو به سرم زد. چطور تونستم؟ چطور این کارو از من بر اومد؟ من هیچی نمیدونم. هر فکری کردی، هر کاری کردی، تموم شد و رفت. ولی بعدن دیگه حرف زدن که جای خود داره. از این به بعد به پسرم نگاه هم نمی کنی. این آخرین هشدار منه. فهمیدی حالا؟ من عاشق پسرتونم. اگه نذارین ببینمش و همش کنارش باشم، میدونم که کشتن یکی دیگه کار خیلی سختیه، اما کشتن خودم خیلی خیلی آسون. میرم و به کل دنیا میگم عاشق پسرتم و بعدش هم خودم رو میکشم. تو زندگیم که به دستش نیاوردم، موقع مرگم هم عزت و احترام و آبرو براش نمیذارم. این حرفم یادتون نره. چطوری؟ خوبم. تو چطوری؟ برای اتفاقایی که برای تا بهش افتاد متاسفم. آره، ما آدم ها وقتی که دیگه ضرر کردیم متاسف میشیم. منم جز همون آدماییم که ضرر کردن. واقعا وقتی نزدیکات بهت ضرر میزنن خیلی قصه میخوری. عموت چطوره؟ عمو؟ رفته بودم خونه‌تون. یه عموت اونجا بود که تو عروسی ندیده بودمش. تو هم هیچ وقت ازش حرف نزدی. آها، اون بهتره. چند وقتیه خیلی بهتره. من بهت شک کردم فائزه. خودت بگو تا کمتر قصه بخورم. ببین الینا، برای اتفاقایی که قبلا واسط افتاده اگه فکر میکنی تقصیر من بوده، خب فکر کن. من هیچ شکایتی ندارم، ولی یه چیزی رو بهت بگم که از حالا به بعد من برای تو فقط فایده خواهم داشت، ضرر ندارم. تو فکر نمی کنی با این کاری که کردی خیلی گند بزرگی زدی؟ به نظرم باید با صبر پیش می رفتی. تو منو آوردی اینجا پیش خودت تو این اتاق که همش بهم احساس گناه بدی و بگی که دارم اشتباه میکنم. اما خودت خوب میدونی که من هیچ وقت اشتباه نمیکنم. اعتماد به نفست زیاده، ولی فکر نمی کنی با این کارایی که کردی تابش به فائزه نزدیکتر شد؟ من تصمیممو گرفتم. از این خونه فقط جنازه من میره بیرون، من هیچ جا نمیرم. میتونی به من بگی اون چیه که داری ازمون مخفی میکنی؟ من همه این حرفامو بهت زدم، بهت اعتماد کردم، همه رو بهت گفتم. تو مجبور بودی بهم اعتماد کنی. اصلا مگه این خونه مال توه؟ ببین، پاتو از گلیمه درازتر نکن. این که همه چی رو بهت گفتم معنیشی نیست که کسی تو این خونه بهم گوش نمیده. مسعود چی؟ عقل مسعودم میارم سر جاش. رو این که اسم منو نوشته. آره،
خدمتکار واسه تو آوردش. یادم رفت بهت بگم. تو اینجایی؟ این موقع چرا تو دستت داروه؟ چی شده؟ داوود علیه هم شکایت کرده. چی؟ باز رنگی تمام 5 کرور چک و برداشته برگشت زده. واقعا؟ معلوم نیست تو شکایتش چه اتهامی به هم زده. 20 کرور تاوان خواسته. اوه خیلی استرس دارم. استرس. طاهره اگه تو بخوای میتونم باش حرف بزنم. اصلا لازم نکردم. من با این آدم ذلیل خودم در میافتم. تو چت شده؟ مامان مسعود درخواست طلاق داده. گوشیش که خاموشه. برای چی گوشیشو روشن کنی؟ همچین آدم بی شرف و بی غیرتی. بیا میریم خونه‌شون. نه مامان لازم نیست. من دیگه خونش نمیرم. همین. بذار با پدر مادرش حرف بزنم. من که گفتم اصلا لازم نکرده مامان. الان دیگه حرفی نمونده. اینو ببینی طلاقه. حرفای احمقانه نزن دختر. اون فقط درخواست فرستاده، طلاق که نداده. برای من همینم مثل طلاقه. درخواست فرستاده که منو بترسونه. میخواد که منو بترسونه برم جلوش دلارست شم. منم این کارو نمیکنم. هیچ نیازی نیست. اینجا خونته، با خیال راحت همینجا بمون. این چه حرفیه؟ داری مشکل رو بزرگتر میکنی. مگه نمیبینی داره ما رو میترسونه؟ میخواد بترسونه. بذار بترسونه. لازم نکرده کسی پیگیری کنه. خودم باهاشون حرف میزنم. یه چیزی فعلا به تابش چیزی نگی. بابا چرا قبل از اومدن من ناراحت بودی؟ چی شده؟ چرا شما هیچی بهم نمیگین؟ داوود علیه پدرت شکایت کرده. نمیدونم اون دختره چی داره که بعد این همه گنکاریایی که کرده بازم مادر میخواد پسرشو براش قربانی کنه. ببین خوب گوش کن ببین چی میگم. هیچ که نمیتونه مجبورت کنه که فائزه رو ترک کنی. نمیتونن مجبورت کنن که با یکی دیگه ازدواج کنی. حق ازدواج با خودته، حق طلاقم با خودته. برای همین لازم نیست به حرف کسی گوش کنی. نگران نباش و لطفاً این کارو نکن. ببین اگه تو از این خونه بری این زندگی کاملا به فنا میره. چی شده؟ چرا نگرانی؟ من برادر بزرگترتم. فقط سنت بیشتره. عقلت که از من خیلی کمتره. باشه لطفا برو یه چیزی بیار بخورم.
چی کار میکنی بابا؟ برم یه چیزی بیارم بخوری. آخه کدوم آدم مریضی اینقدر میخوره؟ آخ داری چی کار میکنی؟ هیچی، استرس دارم. تو خیلی دوست داشتی بپری وسط؟ پس چی کار میکردم؟ میذاشتم به شلیک شه؟ بعضی وقتا فکر میکنم این اتفاقا واسه چی افتادن، ولی بازم از دست خودم عصبانی میشم. آخه برای چی انقدر به اون دختر رو دادی که کار به اینجا بکشه ها؟ عزیزم فقط دلم براش میسوخت، همین. اون یه دختر بیپناهه. اون عشق و دلسوزی تو رو فقط به عنوان عشق تصور میکنه. همینطور شده. تو اون روز داشتی چی میگفتی؟ من؟ آره داشتی میگفتی یه راست تو زندگیته که میخوای بگی که یهو این اتفاقا افتاد. آها، همینجوری فقط داشتم باهات شوخی میکردم. شوخی؟ آره، دلم میخواست لجتو در بیارم، واسه همین یه چیزی گفتم. واقعا؟ آره 100%. دیوونه. آخ که خوب میشم آخه. خسته شدم. یکم میخوام بخوابم. کمکم کن لطفاً. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فقط خدا رو شکر کن کتابش باهات ازدواج نکرد، وگرنه یه ننگی به بار می آوردی عقل تو می آورد سر جات. تو هم برو خدا رو شکر کن که من زنداداشت نشدم، وگرنه هیچ وقت نمیذاشتم بیای تو این خونه. فکر کردی نازی؟ چی شده؟ نازی چی شده؟ تو رو خدا بهم بگو چی شده؟ ایلینا، مسعود برام درخواست طلاق فرستاده. چی؟ طلاق؟ من تصمیممو گرفتم، ولش نمی‌کنم. منظورت چیه؟ بهم میگه برم تو اون خونه، من تو اون خونه بر نمیگردم. همین. نازی ببین چی میگم، ببین چی میگم. لطفاً انقدر خودخواه نباش. اگه کوتاه بیای زندگیت حفظ میشه. قبلا میتونستم کوتاه بیام، الان دیگه کوتاه نمیام، هیچ وقت کوتاه نمیام. اینجا رو ببین، منو ببین. از وقتی حرفاشون رو قبول کردم ناراحتن، ولی مادر شوهرم عوض شده. داری میگی مادر شوهرت عوض شده؟ پدر شوهرت که علیه بابا شکایت کرده، میگه کی خونه رو بفروشه و به نام اون کنه. کلیدا رو آوردی؟ جاوود من هیچ وقت چیزی رو که میخوای انجام نمیدم. آخه من کی گفتم هرچی که میگم حرف قانونه. تو اینقدر پستی هیچ وقت فکرشم نمیکردم. آره ولی من میتونم بفهمم که تو چقدر بیچاره‌ای. برای اینکه همه اینا رو خودم برنامه ریخته بودم. خوب حرفامو گوش کن ببین چی میگم. من هر طور شده ملکو میخوام، حتی اگه بندازم تو خیابون. فهمیدی چی گفتم؟ پدر، من از طرف بابام عذر میخوام. نگران نباش، من زنده‌ام. اومدم همینو بهتون بگم.
شما نگران نباشید. نمیذارم این اتفاق بیفته. پس چرا اینقدر ناراحتی؟ نمیدونم داره چی میشه. اینجا چه خبره؟ که این خانواده رو چشم زده؟ چشمشون زدن. خیلی خوب میدونم کی چشمشون زده. منظورتون فائزه که نیست؟ اتفاقا منظورم همونه. من دنیا دیدم. همه چیزو خوب میفهمم. حتی این حسو میکنم که هر اتفاقی تو خونه تو افتاده فائزه توش نقش داره. نه مامان. فائزه به خاطر این عزم و نفرت داره که خانواده‌اش مثل خانواده ما نیستن. من قبلا هم بهش شک کرده بودم، ولی راستش اینه که میترسم. خدا از کسایی که شکاکن خوشش نمیاد. بعدشم اصلا درست نیست که به خاطر شک داشتن به یکی تهمت بزنی. فعلا به جای اینکه برای اون دلسوزی کنی برو به شوهرت بگو که با باباش حرف بزنه. باشه؟ مادر بزرگ امروز دلم خیلی شور میزنه. اگه یه چیز رو بهتون بگم اون وقت میشه دلشورم یه ذره کمتر بشه؟ آره بگو. مادر بزرگم راستش بیا دخترم، بیا اینجا بشین. بیا بشین. خیلی به دعاتون احتیاج دارم مادر بزرگ. از چشم بد و آدمای بد دور بمونیم. چیه دخترم؟ همه چی خوبه؟ زندگیم داره نابود میشه مادر بزرگ. ازدواجم داره به هم میخوره. خدا نکنه الینا این حرفو نزن. اگه اینطوری نگمم داره پیش میاد. مادر بزرگ دعا کنید مادر پدرم بیشتر از این به خاطر من اذیت نشن. الینا همچین چیزی نمیشه. آخه برای چی نگرانی؟ تو هم دعا کن. شاید خدا دعای تو رو قبول کنه. نگران نباش، همه چی درست میشه. فائزه دخترم اینجا چه خبره؟ مادر بزرگ یادتونه بهتون گفته بودم نذارید شهریار با الینا ازدواج کنه. بعدم خودم گفتم بذارید ازدواج کنن. آره. خب من همه اینا رو به خاطر این گفتم که میدونستم پدر شهریار آدم خیلی طمعکاریه. وقتی داشت با تلفن حرف میزد شنیدم. داشت به یکی میگفت که این خونه رو به چنگش میاره. منم فکر کردم تو هم فکر کردی که به جز تو یکی دیگه هم هست که میخواد این خونه نابود بشه. من این کار رو از قصد نکردم. مجبور بودم. من میدونم که
الینا یه دختر معصومه. حس میکنم که الان داره خیلی اذیت میشه. ببین دخترم، الینا با هر کی که ازدواج کرده باید با همون ازدواج میکرد. اگه اون موقع همه این چیزا رو تو میگفتی، هیچکس حرف تو رو باور نمیکرد. ولی خودم که میدونم اونا رو فریبشون دادم مادر بزرگ. میتونستم این حرفا رو به الینا بزنم. بازم اون حرف تو باور نمیکرد. تو هم الکی داری خودتو ناراحت میکنی. بازم اگه حس میکنی که اینا رو به الینا بگی، عذاب وجدان تموم میشه و دلت آروم میگیره، خب برو بگو. من خیلی میترسم مادر بزرگ. ای بابا دخترم، از چی میترسی؟ این خونه همش داره تو آتیش و انتقام میسوزه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. تو از اینجا برو. چرا اینطوری با هم حرف میزنی؟ همونطوری که تو با هم حرف میزنی منم باید همونطوری حرف میزنم. تو داری اشتباه میکنی. به خاطر همین کاراته که زندگی پسرت داره نابود میشه. مگه این خیالشه مامان؟ چی سر زندگیم میاد؟ اصلا دلش میخواد که زندگیم نابود بشه. آره، من میخوام که اون دختر رو ولش کنی. باباش انقدر به هم بی احترامی کرده، بعد تو گوشات کر شدن. شما شکایت کردی، اونا که بهتون پول داده بودن. قضیه که پول نیست، خیلی فراتر از اونه. قضیه عزت منه. منم تا وقتی نرم تو اون خونه نشینم آروم نمیگیرم. شما کی آرامش داشتی بابا؟ من همه زندگیم شما رو بیقرار دیدم. یه بار برای پول، یه بارم برای شهرت. آخرشم چی به دست آوردی؟ هیچی. الان به دست میارم. هر چیزی یه وقتی داره. اون وقتم رسیده. در ضمن تو اگه میخوای از این خونه میتونی بری. من توی همین خونه میمونم، هم با مادرم هم با الینا. اگه شما میخوای از این خونه بری، خب شهریار، چه بچه‌ای به دنیا آوردی. تو که خیلی شجاع بودی دخترم. حالا واقعا ترسیدی؟ نترسیدم، عصبانیم. این همه مدت اینجا بودم، بعد اون یه دفعه هم بهم زنگ نزد که ببینه تو چه حالیم، چطورم. تازه داره تهدیدم هم میکنه. خودت یه دفعه هم بهش زنگ زدی؟ فکر کنم توی این خونه همه چیز دوباره باید ساخته بشه. تو، الینا و تابش، ستاتون دوباره باید ازدواج کنید.
مامان ازدواج اونا به هم نمیخوره. رابطهشون خیلی قویه، هر چقدرم که بقیه تلاش کنن. منم که زندگیمو ترک کردم. زندگی منه که مشکل داره، زندگی اونا مشکلی نداره. تو از تابش حرفی نزن. اون حتما طلاق میگیره. مامان تابش خونه رو ول میکنه و میره. حالا میبینیم. تابش هیچ وقت این کارو نمیکنه. انگار یادتون رفته عمو هم همین کارو کرد. اونم وقتی باهاش مخالفت شد از خونه رفت. الان سر تابش هم داره همین میاد. ما آخر اون داستانو دیدیم مامان. نمیدونیم عمو الان زنده است یا نه، ولی میتونیم آخر این داستانو عوض کنیم. میتونیم که امروزمون رو عوض کنیم. چطوری؟ شما حرفمو گوش میدین؟ بگو. چی شده مامان؟ حالتون خوبه؟ چی شده؟ منو ببخش تابش. چرا اینطوری میگین؟ چی شده؟ من از این اتفاق خیلی ترسیدم. علیه شما دوتا کاری نمی کنم. تو هم منو ببخش. نه مادر جون، مشکلی نیست. فردا تولدته. من یه جشن کوچیک گرفتم. به مادرت بگو ایشونم بیاد. مادرم شاید نتونه بیاد، ولی نه، بهشون اصرار کن که بیاد. من منتظرشون میمونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو؟ آفرین بهت الینا. از کی دارم بهت زنگ میزنم، چرا جواب نمیدی؟ عقلم کار نمیکنه شهریار. چی کار کنم؟ همه چی خیلی به هم پیچیده. ببین تو اصلا نگران نباش، خودم همه چی رو درست میکنم. بابا خیلی ناراحت شده شهریار. این همه اتفاق اینقدر زود. الینا تو بده من صحبت کنم. الو الینا دخترم. ببین تو اصلا قصه نخور. من این دفعه به خاطرت میچنگم. نیازی به جنگ نیست. شما با پدر حرف بزنید. شما میجنگی پدر انتقام میگیره، اونم میجنگه یکی دیگه انتقام میگیره. میخوایم همه چی درست شه دیگه. باهاشون حرف بزنید و یه راهی پیدا کنید. باشه، مراقب خودت باش. خداحافظ. چی میگفت؟ میگفت که جنگ و دعوا نکنید، مسائل رو حل کنید. نمیخواد بیشتر از این جنگ و دعوا بشه. یه دفعه چی شد یادش افتاد برای جشن تولد بگیره؟ من خودمم نمیفهمم. هر چیزی ممکنه. منظور چی هر چیزی ممکنه؟ یعنی اینکه یه آدم میتونه عوض بشه دیگه. شما دوتا چرا همدیگر رو اینطوری نگاه میکنید؟ مگه این امکان نداره؟
نه نداره. برای اینکه اون زن واقعا هر کاری ازش برمیاد دیگه. تو خودت فکر کن فائزه، زنی که بودنت رو هم نمیتونست تحمل کنه اون وقت برای چی باید برات تولد بگیره؟ مامان شما میایی دیگه. من همینطوریشم خیلی سردرگمم. اگه من بیام اینجا پس کی پیش این باشه؟ تو باید بیایی اونجا. پسر اون خانواده دامادته. اگه یه وقتم لازم شد من خودم میام اینجا. دیگه باید برم. من میرم. چی شده؟ بازم میام. ما چی؟ تو چی گفتی؟ ما پسرم چی گفتی؟ ماما پسرم عزیز دلم. دختر انگار دیگه خیلی خوب شدی. میخواستی خوب بشم دیگه. گوله نخورده بودم، یه زخم کوچیک بود. خدا تو رو نجات داد. خدا منو به خاطر تو نجات داد. برای این دختر خوشگل، این دختر قشنگ، کسی که خدا امروز به طور خاص برای من فرستادتش. خیلی بامزه است. آره بامزه که هست. تو، من، عشق ما، ازدواج، همش تو داستانمون هست دیگه. بیشتر از این جایی توش نیست. و تولدت مبارک. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.